همون تایش رو باید نخواهشم تو باید خودتون نمی‌خوام سلامم نمیخوام بدم کنم ماما نه ممكن زي ما خفامو بدم نه بنام چه خیلی پو بود حق خونده تایه چه اونه مال خونده تو هم داخل خون تنهای زندگی کنی فراست نیست چه اذیت میکنه هیچ که در نیتر اذیت میکنه من فراست به هر طور رو بیده و ایمونه که میشه سرا حتی این کشمش باشه کشمش فراست این کشم اون روزی که فراست بودم از سرا کنم اون دست رو تا آفرین با هم بکشیمش بازده من نقشه چشیدم چی بکشیمش باشه باید یه کاری کنیم چطور بکشیمش چطور خلاص رو بومه دستش کاری کنیم هر طور رو بیره ایمون که میشه سرا آخ از روزی که فراسته بکشم در از اخم تنام ایمونه بود
خیلی دسته ها؟ سته هیوه دیتی جشت دوست دارم یه داشتی هم سیگون خوب ها؟ خدای دو وقت هیچ مثلا خوری کنم هیچی نمونم و چه حقی رفتی دعا ساشونی ها بو گفت خوب تی خیلی اصلا تی ها؟ خیلی تو مینا تی خیلی زمان چه تی خیلی یا برو سرا تی خیلی اصلا تی خیلی من اصلا تی خیلی هونم خیلی زد من تی هونت کوری بی هونت کوری بی سیته خیلی زد هونت کوری بی بگه من نفهم هونت کوری بی سیم بگه من هونت کوری نه خیلی زد همیو بگه من هونت کوری نه بگه من هونت کوری نه بگه هونت کوری بی خیلی زد بگه هونت کوری نه بیا برو سلام خیلی برای سلام نیخوام ایده ببینیمت اصلا نیخوام ببینیمت تا ببینیمت این افسرده بود برای سلام برای سلام نیخوام ببینیمت نجمت گفتم خمه که نیمه به چه حقی ربطی دار شدی سیمون و چه حقی رفتی دار شدی سیمون سعیت نمی باید عروسه چی بازی کنی این گول بطمه ایتنی همیشه بینیه اصلا همیشه دعا شدی سیمون که به نام نخواه دعا شدی به نام نخواه همیشه میتونی چی بیدی من کار برای سلام شما به نخوشم دورو چه برای سلام برای سلام چیزی برای سلام به جرما برای سلام یا دعا شدی به نام که به نام بامون بده و بیبی تا به نام دایره دی سیزو وقتی دعا شدی سیمون من هر چیزی دویدو یاری نیمه خورد کنه نه مثل دردت سنه گم دارم دونه دعا بهتره گم بده زیده بسرم ایره مثلا ایکیشیمت خدیجه من اصلا هیچی ارجی زون خطه خیلی بسرم زون من اصلا خود بیرم هر کاری چیه اصلا او بسرم گرشتی بچمه و دستامه الانم سکن ای بچمه هم هجو پوکرم او بسرم گرشتی با بچم ایکیشیمت فرار کی میرم خب سیزه خدیجه سام داری کارن من میرم از همین الان انجام دم برای بسرم ایکیشیمت خدیجه هونمه بطیگاه ایکیشیمت پرستن مده او بسرم گرشتی پای همه تیاسم خدیجه من فقط تو چی رو بینی سکون من تو فقط نهانیا بینی بخواستم کاری که تو خوب بود من تو رو اگه رفتی نه رفتی همی کشمت خلاص تو رو خدیجه از اینا جا پوچی ایران رمیده با تو ایام ایانه رفتی همی کشمت خدیجه می هونمه معیابوم برمونه مردم رم من جرمم رم کورا برمونه برم کورا برای سلام خدیجه خود بیام رسم خلاص سکن 20 دقیقه بیشتر فرصت نداری به سایت همه چیز ازم کنی و همین زامه برم کورا هونمه ها؟ بده سلام تیگون با بده سلام با بده سلام بده تیگون چه فقط 20 دقیقه فرصت داری 20 دقیقه متا ایران بتم شیر خوش میشه بدون سکن ایام خدیجه باز نگو بچه خدیجه این بچه‌نی مخصی همین یه لحظه دعا چرا تو نگه یه سنیسه مگه بچه نیسته مگو خدیجه نه بچه باور بکن کپو. مخصی همین یه لحظه دعا چرا خدا علت نشدی سه نشدی نه نستم خدیجه بچه چون بچه حتی دعای فرمش نموده هر کاری کنی هر دعایی کنی نیتایی بچه میلنم بسوری نیتایی زنده مو بنام خدیجه خودم که برهونه بود بابرم هونمه سیسه ببرم بود سیسه ببرم خیلی زنده مو خدیجه رنگ چلی بنامی چی خیلی داری زنده بنام من تو برانیا بینی خفا بود تو دایی بنام نیستی تو اصلا دایی بنام نیستی خب پس چیام ها؟ هر چی سکن 20 دقیقه 20 دقیقه بیشتر فرصت نداری وسیله زنده خدیجه هسته اون بسه دم کنی برم کورا مهونم همین زامه خلاصت من بزنم وسیله آخر یکی شبت بترس نی ترسم بترس ها؟ بترس بکن یه خط یه نشون یکی شبت فقط 20 دقیقه بیشتر فرصت نداری که رامضان دار چون چی خوب بود یه روانی رو بی بهتر رو بی به نام من نومه که چه رامضان دار چون یه خوب بود یه بهتر رو بی من تکنم ترسم بکشم خفم چه
بین آمده دومن بزن جزیره و خوب بزنم پایید دعای بچه دیسیم خیلی خوی بود او سان وقتی بهتر بی الو سلام زهر مار پامو ماتا تو گم دا آستوری کو پاترای تو دا چردی پای خاص منه بکشه میگم دا کسی چه بنام بردش براتیای بنام ناشته بود پای خفم چه و میگه تو برادر یعنی چی صدای بیسی می نوشتی یکی که میخواد کنه بکشم با آقی اونه برادر سبی چی نوشتی دیوامو من سواد گرم سو چی تیری نوشتی او باشه کانوری خدا پایید چی نوشتی آمو خواهد همه سیدم بشتی و خواهد برعله نوشتی ترسم خدیدم بود که شما بینی مردم و در همسایه سر رفتاری تورده و بیره تو وسیعت زرد شده؟ راستا که زن مار باید مار چبت وسیعت زن چه نه وسیعت زن چه نه وسیعت زن کنو یا بلا سلام کنم یا نیست هم شب برزناری بلا سلام بلا سلام کشمت بلا کشمت بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا سلام خود آخرین بلا بلا سلام یک دقیقه نمیشه کشمت فرستاد ایکرام کور هونمه سیزی بکشی بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا چیه بلا سلام مزه بلا سلام بودی بلا سلام رو کلیک بزن بلا سلام نیخوام بلا سلام بده فراسته فقط سراتمو گوشم بزنی یا میکشه ببر ایرانوس خفه آبو ملزمت و ایتو کنم از سراد بسه لقيتنام خم هر کاری دل میخواد کنم توی راست کنم سبیلم اینا با همه تیشه یه همه تیشه
مثل چی تونی کنی مدن ها تو تونی باید سیته دوباره سیته تومه یه تنه تومه یه تنه سیته من چه دیمده سیته ها اونه خمک دیمده حقت بی بعد اینه بلکنه یه حقت بی خدیجه چه صفت روانی کنیوز بلم کن برا سلام هونه بده میخوام سلام بیا سلام اومید سیته بلم که خدیجه خفت کنم بلش که با خفت نکنم بلش چی هونه دوا تو بینمت کن یه نمت کن بلم که این خفت کنم خفت کنم یا بزنمت تو خیلی سرعت داری انجام میدی ها بلم کن بشین فقط تکون میخری نمت گفتم تکون میخری فقط تکون حرف نزن فقط حرف نزنی چی شد حرف میزنی باشه حرف میزنی بگه چشم یادته دقیقا خود همیتونی رو کردی یادته همیتونی بستی یادته یا نه بگی یادمه یا نه چه نمی کردی چه بلایی سمی آوردی فراست بلایی چی سمی آوردی تا ابد همیتونی مد کنم انتیتیش زبران نیم فقط سراتمو بالا کنید الان به نام خوابی ها سرات نیا بالا عزیزه خلاص برم اومد؟ عزیزه خوبی نه؟ بهتر کی عزیزه؟ خیلی بس حالا بهتره؟ عالیه بنام شنو خیلی؟ فراست دنه با این هونه باست چه؟ فراست دنه با این هونه باست نفسك کنه نونو بنام یا زامه می این هونه یا زا فراست
هي آدم خبیث خطرناکی منم میخوام دیرم چی خوابه لابسه خمیده تا بیاره خدیجه الان فرانسه ما با داکی بهتر خدیجه ولی خودی هم منم دعاتنه فراست یه کاری چی منم میخوام داخل خود دیرم اصلا میخوام اصلا رفت اصلا یه طور دو بیرم منم میخوام دیرم چی فراست خمودتان خواست بکشیم باش بیو خزه بچه‌مون خواست بکشیم الان حال خوبیه خب خب دیدمش منم فراست خواست باش بکشیم عزیزم همه چیز نداره دیرم همه چیز دیرم میگم الان حال خیلی خوبه خب الان دوش فرانسه و میگم واسه اولین بار بهش اعتماد کردم تاره داهنسی تو الان به نظر من شاید منم نه باش عزیزم میگم شاید حال خوب تو من هم دیدی فراست چقدر با ایده آیا خاص میتونه هم زیرا کنه دیدی چقدر زنده میمونه با ایده آیا خراب چه قبول دارم من همین چیزی نشوفتم ولی من به خاطر تکار دیدم پس بیام اصلا حال تو خوب بنام سیستم فراست اعتماد کردی همین یه بار خوب کشیمش بنام باش عزیزم من فقط بیام اصلا حال تو خوب میگم الان به سیر سر حال خوش خیلی نه من فراست به این هونه که مثلا باش عزیزم هر کار باش هر بلایی دلون خاص استش همون بلاییش مثلا مو ببستش باش میشه داد توی باش خیلی زود خیلی تعجبی کنم چطور مثلا با این روش قدیمی اینقدر زیب مثلا تأثیری نسته آدم چطوری باز گفتی بخاطر دایله؟ نه ایگام اصلا با هم ترجیبی کنه ما خون اصلا به هیچ اعتقاد به هیچ نمارم خدیجه این عجیب باستیم عجیبه ولی بنام من واقعا خوندینم فراست کنه موردم خواست بکشه خدیجه سایتی میو هیچ بنام چو بگی خدیجه هیچی نیسته چو بگی هیچی نیسته چو بگی خدیجه هیچی نیسته بنام چاش هیچی فقط همون بلایش مثل ما آبه بسرش نه بلای بسرش فقط همون طوری چی همون کاری که من میشه برشه همون طوری که با اون رفتار چه اون طور باش عزیزم خود دونم صدای تمام نمیخوام بنام ما با نه خدیجه ما خوب خفامو بنام کتایی نکشم نه بنام نه بنام هر چی چند وقتی شده گفتم هر چی گفتم هر چقدر که خب بعد ما نبا مثل بعد من خب الان تمام شده بنام نخشم نیره بنام سکون نیره چون فرانسه هر بلایی دلش خواست اصلا آبه نه حالش بد نیوم حال به بد نیوم بنام قبول دارم حال به بد نیومه من بنام سلام نیرفت همونطور که فرانسه من ایتونه من که با همونطور رو بود باید مجازات چه بچشه بنام باید به سزای اعمالش برسه بنام به کوتاهی باشه هر چی که بگی هر چی که بگی باشه دست حرف نزن اصلا نمه دیگه چه میگم شاید بار ایتونی سیخمون در درست کنه شاید سیخمون بده نه همونطور که فرانسه بندی و باشه بتا در آب نه اصلا بتا غیر عمر تو یه قید ما آبش باشه نی خب فقط ما آبش خدیجه گفتم حرف بیا توی بندی
یه لحظه بیارم بلام کن. خدیجه تبیو نه خدیجه بیرو تبیو خدیجه بیو بیاریم بیو حقش بی الان من باید بشه چه کاری کنه حقته همون بلای چه سرم آوردی من الان دوباره چه بچه من چه بچه خلاص بس که بلا بلقم تا بوندمش میام سب کن بوندمش سب کن بوندمش چه کاری مام داری بلام که خواهم بوندمش بلام که خواهم همون بلاش بسن بابا 24 ساعت باید داخل تو واسه خشی پیدا حداقل یه آخر بابا آهم نرم بلام آهم نرم من اینطوری مجازات چه فراسه همش تقصیرته همه تقصیرته اوسه به تیگران باش خوب محل نیه فراسه اوسه به تیگران باش خوب مسی محلی نیه سرشون با محلی جان محلی نیه اونت کنی چی اونه دعوتون چی زنده دعوتون تو سهام باید باش خطرا بس خطرا نخواه منم همونطوری که با هم داخل زندان زد زیششی نمو زد میچشی یه همراه باید میبینی کار انجام ده با وجود یکی نامادریته هر کاری چی کار کنه هر کاری دیدش ای خواست ایچه هر مجازاتی دیدش ای خواست میابه الان باید تاوانش پس بده تغييرون طاقم خلاص بس سنوده فراسة ما تنقي بده دائما خوي بعد ازل بباس ما تنقي دائما خوي بلا تنام دست ببری يقول ما تنقي دائما خوي فراسة من آخر میگفتم گم رد دعای کنم سیش خوب بود نه فراسة دعای نمیشت نکنه رفتی اشتباه شد فراسة نکنه کار اشتباهی کرده بود من اشتباه نکردم شاید میلا اشتباه کرده بود زنجم وایزیدم من آخر داشت خدمم قدیسه کشتم اصلا به نظر دقیقا یه حق است با هم میتونه با تو همه طرفا بشه با خود گفت میخوام اگه خدیجه الان حالش خوب کار نشه اگه الان خدیجه حالش خوب و بیره خب ما حاضر هر باهای خدیجه دوست خوش پرداخت بیرم اگه خدیجه با بستن دارشون تازه اگه خدیجه با بستن توی سالش خوب مامان به کارش نمارم خیلی کار خوبی کنه تو نسیم که خدیجه ایتون وقت میکنه بینم کسی بانش چه کسی بانش 24 ساعت با بس همونطوری که من 24 ساعت بس